خداوندا ای خدای تنهایی، آن زمان که همگان به انسان پشت می کنند، تنها حضور تو تنهایی را تراوت می بخشد. خودت را از ما دریغ مکن خدایا ای خدای اجابت، هیچ خواستنی در آستان تو بی اجابت نمی ماند. ما را خواستن بیاموز خداوندا تو بنده‌ای که جز سر افکنده و دست افراشته و دل شکسته هیچ ندارد محروم نمی کنی. تو بنده‌ای را که همه سرمایه‌اش امید به توست از خودت نمی رانی. این را لطف عمیم تو هر صبح و شام گواهی می دهد. ما را از خودت مران و محروممان مکن خداوندا دستمان تهی از طاعت و آلوده به معصیت است، اما دلمان سرشار از عشق و محبت توست. به دستمان نگاه نکن، به دلمان هم نگاه نکن. به دست و دل خودت نگاه کن. خداوندا تو از هرچه بگذری از آن ستم که به نام دین خودت بشود نمیگذری. حربه دین را از دست ستمگران بستان. خداوندا اگر بناست آن محبوب آسمانی را فقط چشمهای پاک ببینند، آلودگان و تردامنان سر بر شانه که بگذارند. خداوندا به ظهورش گره از کار فروبسته عالم بگشا. به ظهورش گره از کار فروبسته عالم بگشا. به ظهورش گره از کار فروبسته عالم بگشا.